بچه ها چطوری؟ من محمد بیتاب هستم و خوش اومدید به یک ویدیو جدید. اگر نمیتونم زیاد بلند صحبت کنم یه داد بدم رو که توی پله ها هستم، رو پله ها هستم دیگه معلومه دیگه. آقا ویدیو امروز فیلم ترسناک درست کردنه که امیدوارم خوشتون بیاد. حالا توی این فیلم ترسناک ما چند نفر هستیم که امیدوارم بشناسینشون و خوشتون بیاد ازشون. و بعد اگر دیدین یه زمان چراغ پایین خاموش شد ببینید که این چراغ اگه مردم باشن نمید، این چراغ اتوماتیکه و خوش خاموش میشه، دور بیر بالا دور بستش کنید. حالا با حضور آقای سامیار بیاد. سامیار بیاد. سامیار هست. سلام کن. سلام، من سامیار نورآمدی هستم، دوست محمد حسین و امروز در فیلم ترسناک حضور دارم. بعد سامیار رو کنم دو تا شخصیتی که شخصیت اصلی منم، شخصیت فرعی هم سامیار که سامیار شخصیت فرعی رو بازی کنه. امیدوارم خوب که بازی کنه، عالی بازی کنه، امیدوارم که کیف کنید ازش. خب آقای فیلمبردار رو تشریف بیارم. آقای فیلمبردار سلام، من حسین نجمنی‌منیش هستم. من فیلمبردار این مجموعه. آره کلا امیرحسین کارش فیلم برداریه و کلا کارهای فیلم برداری و گوشی و آهنگ و اینا که حالا توی ایشالله توی آخر ویدیو میبینید کاراشو امیرحسین انجام داره. امیرحسین جان خیلی ممنون که اومد. خواهش می‌کنم از شما. و چراغ لطفاً، چراغ گفتم اتوماتیکه، بفهم چراغ بیا شما بیا آقای امیرعلی خان. ایشون امیرعلی هسته. سلام کن. سلام علیکم، من امیرعلی ارجمندی هستم. آره فیلمبردار دومونه. حالا امیرعلی کارش تقریبا کارهای کوچیک رو انجام میده، نه خیلی دیگه کوچیکا. کلا مثلا کمکمون میکنه، به کامرامن کمک میکنه، بعد دیگه کلا توی همه چی کمکمون میکنه. دیگه چی آقای امیرحسین؟ چی؟ عضو کوچیکه. بله عضو کوچیک هم هستن، یعنی یه کوچیک‌تر از این آقا دیگه ما نداریم. گل بسن. و آقای ارجمندی خان خیلی ممنون که تشریف آوردین. تا ویدیو بعد خدا نگهدار. و این از بچه‌ها می‌خواستم یه شناخت کاملی داشته باشین که بدونین چی به چیه، کی به کیه. بزنین چراغ لطفاً و چجوری برنامه و حالا شناختین بریم فیلم رو بگیریم و بریم که فیلم ترسناک خوشگلمون رو بگیریم. برو. حاجی دیشب برای چی گفتی؟ داداشی همین چند شب از طبقه 50 تک و توپ و خلش و خروش میاد دیگه. همه دیگه تو خونه ما هستن، دارم میترسن، خودم بعضی موقع از خواب بیپرم. گفتم شاید خیالاتی شدی ها؟ نه آخه خانواده میشنم. نمیدونم فکرم خیالاتی شدی آخه. حالا به نظر چه کلمه خونه مردم بد نمیشه. آخه نه نمیشه. آخه تو میخوایی یه خونه مردم چیکار کنی؟ در میزنیم اگه دیدیم داره باز اونجور خودش خروش کنه آقا نیستشون میگیم نکنم. ما نمیتونیم چاقون خونه. من که نمیتونم باید خودت هم آره خودم میرم واقعا دیگه خواب نداریم. نمیتونم. به خودت میری؟ آره خودم میرم. بیا بریم. در چرا باز؟ چه هوا تاریکه. چرا به هم ریخته است؟ چرا اینجا همه این چیز ریخته؟ نکنه دوست اومده. سلام و تلفن نگاه کنم. چی شد؟ در
نمیشه. بس دوباره تست کنم. ای بابا بذارش پیام بده. محمد من تو طبقه 5 گیر کردم، بیا کمکم. فرستادم. چیه؟ ای گوشی برگشتن رو برش میدم. کمک! نصف شبم ولمون نمیکنم. محمد بیا طبقه 5 من گیر کردم. یعنی چی؟ گیر کردم یعنی چی؟ برم در چرا با نمیشود. چرا اینجا به هم ریخته است؟ گوشی سامیاره که محمد طبقه 5 من گیر کردم، بیا کمک کرد. این کی بود؟ وای دوربین مخفیه. مسخره‌بازی. سامیار بیا بیرون. سامیار مسخره‌بازی داره در میاری یا سامیار اذیت نکن منو. چرا ما نمیشه؟ بذار یه چیزی چی بردارم آخه؟ پیچ میشم نه چجوری بازش کنم؟ خدا بذار یه بار دیگه. خدای در چرا ما گوشیش رو بذار بردارم. گوشیش که خاموشه که چی بود رد شد؟ وای دیگه هلو سلام بچه ها چطورین؟ سلام چند بکنم آقا. خب امیدوارم از فیلم امروز خوشتون اومده باشه و بذار من بیام بذارم تابلو معلوم باشه. امیدوارم از فیلم امروز خوشتون اومده باشه. واقعا حالا کارم بچه ها خیلی زحمت کشیدن. همه یعنی همه رو دیگه اسم میارم، مخصوصا سامیار که واقعا کمکی کرد برامون، مخصوصا فیلمبردار عزیزمون و یه بنده خدای دیگه که خیلی کمک کرد. دیگه انقدر کار کرده دیگه نمیتونم بگم چه کارایی کرده و خیلی ممنون. لایک، سابسکرایب و دنبالم کنی، یادتون نره کامنت هم یادتون نره و اگر خیلی لایک کنید و کامنت بذارین و بازدیدا بالا باشه
پارت بعدی بازم اشتباه گفتم. اگه لایک ها بره بالا، نمیگم چقدر چون که خودتون بستگی به خودتون داره، کامنت هم بره بالا تو صورت همین بعد دنبال هم بکنین. الان تقریبا 23 نفر شدیم، این وحید شدم 23 نفر شدیم، واقعا هم یه ذره خوبه و رکورد 20 ویدیومون هم زدیم، یعنی کلا تو کانال 20 تا ویدیو داره. من میدونم کمه ولی دیگه همین. حالا اگر لایک این ویدیو بره بالا، کامنت ها رو پر کنید، قلب بذارید و تو کامنت ها بذارید سامیا رو دوباره بیار، پارت بعدی رو تا 2 هفته دیگه آماده میکنم. پس تا پارت بعدی خداحافظ. بریم 1 2 3 حرکت. عالی بود. آفرین آفرین. قطع کن. خندم گرفت. خسته شدیم. هلو دوربینو چرا اینجوری گرفتی؟ خب بگید آقا دوباره 3 2 1 از اول 3 2 1 بریم بچه. بیشتر چی به من گفتی؟ داداش سابقه پنجه مثل تپل تو قرفرش و خروش و اینا میاد. خب چرا؟ خون تو هم میاد؟ من فکر کنم شاید خیالاتی شدی. به نظرم چین کردن طبقه پنجم بد نیست. نه بابا خب خونه مردم چیکار کنم؟ حالا بریم اگه کسی از بچه‌ای هست شکایت کنیم برو. شکایت نمیشه. یه چیزی بهشون بگم. چیکار میشه کرد؟ چرا حرف زدی؟ باشه ولش کن. حاجی ایشان آمد چی میگه؟ ای بابا بزرش پیام بدم. محمد من تو طبقه پنجم گیر کردم، بیا کمکم. عالیه. پس بزنه. اوکی. امیر علی تو چرا اینجوری کردی؟ چسبیده به من، اومد در رو بستم. بشین. یهو برمیگردم اینجاست. بیا برو اونور. بشین. خب آفرین سامیار عالی بود. خب یه تیکه نور باید بریم. خب بره من نور رو درست. عالی بود. خب فقط اون چیزا رو فکر بیار. کردم یکی افتاد. برو اون کاغذم بیار. البته نمیخوام.
تو چرا ویدیو رو قطع نکردی؟ خانم آجی دیشب به من چی گفتی؟ هیچ داداش. حاجی تو چی گفتی دیشب به من پیام دادی؟ هیچ داداش. امیدوارم دوست داشته باشی.